این سومین سالیه که دانشجویان دانشگاه نفت عربستان به عمان میان. هر تابستان گروهی از دخترها و پسرها برای یک دوره آموزشی ماجراجویانه به این کشور سفر میکنند و من به عنوان فیلمبردار در این سفر همراه اونها هستم. در طول یک ماه ما از شرق تا غرب کوهستان الحجر رو طی می‌کنیم. مسیر ما در دل دره‌ها و رودخونه‌ها جریان داره و تجربه پیمایش در آب و سنگ بخشی از ماجراجویی‌های این سفره. سفرمون از مسقط آغاز شد. بعد از حدود 2 ساعت حرکت در دل جاده‌های کوهستانی به روستای واکان رسید. روستایی کوچک اما پر از زندگی که در ارتفاعات کوهستان جان گرفته و به یکی از مقاصد محبوب گردشگری در عمان تبدیل شده. خب ما الان رسیدیم روستای واکان. آفتابم داره در میاد. مسقط که اینجاه. اگه من بخوام بگم کجاییم، کوهستان الحجر از اینجا کشیده شده و اومده اینور. ما الان یه جاهایی حدوداً اینجاییم. برای ما واکان فقط یک مقصد دیدنی نبود. اینجا بیس کمپ برنامه فرداست. روز دوم، سنیک کنیون. امروز به منطقه‌ای رسیدیم که در عمان به نام وادی بنیوف شناخته میشه. این دره در دل کوههای الحجر غربی قرار گرفته. دره‌ای باریک و طولانی با دیوارهای بلند و مسیر پرپیچ و خم که تنها 2 مسیر ورودی و 1 خروجی. هلا والله انا بالغالي انا بالطيب. این خلیله. ها چطوری؟ چطوری؟ بچه‌ها شروع کردن پریدن. من بعد این میخوام بپرم. برو. درس گرفتش بنده خدا. نوبت منه. گو دوی. جاهدین. هولدان. فعالیت‌های امروز برای دانشجوها ترکیبی از دره‌نوردی، سر خوردن روی سنگ‌ها، پریدن در آبگیرها و شنا در مسیر رودخانه است. این ماجراجویی از همون ابتدا برای همه جذابیت خاصی داشت، چرا که تجربه‌ای متفاوت از ترکیب عبور از کوهستان و آب هاست. برای بسیاری از دانشجوها این بخش از سفر یکی از بیاد موندنی ترین تجربه ها به حساب میاد، به خاطر اینکه علاوه بر هیجان و نشاط، فرصتیه برای همکاری، کمک به همدیگه و غلبه به چالش‌های طبیعی که ایجاد شده. همین ویژگی‌ها باعث میشه وادی بنیوف هر سال به عنوان یکی از محبوب ترین برنامه‌های این سفر در ذهن همه اونها باقی بمونه. بعد از ماجراجویی در سنیک کنیون، مسیرمون رو با اتوبوس به سمت شرق ادامه دادیم. مسیری چند صد کیلومتری و آرام که کم کم نشانه‌های کویر رو به ما نشون. مقصد بعدی ما الوسیل و صحرای وهیباست. روز سوم، وادی هاور. سلام، صبح بخیر. روز سومیم. الان توی هتل صحرایی الوسیل. صباح الخیر. صباح النور حبيبي. It's not صباح الخير. Why? Today is صباح الشر. Okay. Problems. الحمد لله. Good morning. یه صبحونه بوفه خیلی توپ. Can I see it? Yeah, sure. بگم حدود نیم ساعت دیگه حرکت بکنیم به سمت وادی هاور. حدود 1 ساعت این مسیر پیمایشش طول میکشه. تغییر ناگهانی چشمانداز از کویر خشک به نخلستان‌های سرسبز برای گروه بسیار جالب بود. خب ما الان رسیدیم لوکیشن وادی هاور، یکی از پرآبترین و قشنگترین دره‌های عمانه. این دره پیمایشش هم به صورت وان وی انجام میشه، هم تو وی، یعنی در انتهای دره یه روستایی هست که شما بعد از پشت سر گذاشتن تمام این مسیر به اون روستا میرسید. منتها لوجستیک این برنامه خیلی پیچیده است، به خاطر اینکه تمام این مسیر رو حدوداً 4 ساعته و باید تمام این محوطه کوهستانی دور زده بشه. اینجا همیشه پر آب بود، یه جوری که نمیشد از رودخونه
رد شد، یعنی عبورش به شدت سخت بود. بعد از حدود 10 دقیقه پیمایش به اولین حوضچه رسیدیم. امیدوارم خنک باشه. به به خنک، بزن بریم. اینجا باید رد شد. یه جامپ دیگه. اینجا وسط دره است و یه آبشار هست، یه حوضچه بزرگه که چند تا جامپ خیلی بلند داره. برخلاف اسنیک کنیون، وادی بنی خالد از هر دو مسیر قابل پیمایشه. همین موضوع باعث میشه تنوع بیشتری در حرکت و انتخاب مسیر در اینجا وجود داشته باشه. نور خورشید تقریباً در تمام طول روز به داخل دره میرسه و همین شرایط منظره‌های متفاوتی از انعکاس نور روی آب و دیوارها ایجاد. آبشار اونجاه. البته این آبشار 2 تا تاقچه است. یه لول آب اینجاه. اون آبشاری که میریم بالا یه حوضچه دیگه توی لول بعدیه. خیلی لیزه اینجا. اینم آخر برنامه امروز بود. در ادامه روز مسیر ما به سمت کمپ بعدی. برای رسیدن به اونجا باید به تنها کریدور کوهستان الحجر بریم، برکت الموس. یه 20 دقیقه دیگه هوا کلا عوض میشه. الان تو راه جبل اختریم. دمای هوا 48 درجه بود ولی الان 29 درجه است. یعنی تو همین کمتر از 10 دقیقه نزدیک به 19 درجه دمای هوا تغییر کرده. قشنگترین جایی که من توی عمان دوستش دارم و جای مورد علاقه من به خاطر اینکه خیلی شبیه به شمال ایرانه. روز چهارم جبل اختر. اینجا مرتفع ترین شهر کوهستانی عمان. این کوهستان به خاطر آب و هوای خنک، پوشش گیاهی متنوع و زمین‌های کشاورزی پلکانی شناخته میشه. این سه تا روستا یکی از مقاصد اصلی گردشگری عمانه به خاطر اینکه باغای گل رز و گلابگیری تو این روستاه و خیلی از توریستا یکی از نقاط هایلایتشون برای بازدید جبل اختر و علل خصوص تری ویلجه که پیمایش این سه تا روستا رو شامل میشه. مسیر رسیدن به این روستاها از میون باغ‌های معلق می‌گذره. باغ‌هایی که پر از گل‌های رز، درختان انار و انگور و گردو هستند. این سه تا روستا بینشون پر از مزرعه‌های زیتون، انار و گل روزه. البته یه تعداد خیلی محدود هم درخت گردو دارن. گایز يلا داخل ماي داخل مایه. هلا يا شباب. مستر سيبيل نحن متواجدين الحين في قرية العين وهذا عرفان معانا اليوم. والله فنان الجو، شوية حر بس شوف المنظر حلو. صح حلو لا؟ صح حلو. اي بس شوف مشكلة هذا مو حلو، متروس كله خبز. كله هذا هذا متروس. میگه من شکم دارم. تو هم شکم در میاری. شکم اي دايت هذا لازم. You'll get same curse. لا ما في. We will see you. يلا مع السلامة حبيبي. مع السلامة. آره داشتم میگفتم این درختای گردو منو یاد ایران میندازه. برای من جبل اختر بدون شک یکی از قشنگترین نقاط عمان. دیدن درختان گردو، کوچه‌های قدیمی روستا، درب‌ها و دیوارهای سنتی یادآور خاطرات من از کوچه باغ‌های ایران. وقتی از بالا به این درها و باغ‌ها و کوچه‌های روستاها نگاه می‌کنیم، ترکیبی از طبیعت و فرهنگ رو می‌بینیم. جایی که هر دیوار، هر درخت و هر مسیر داستانی از زندگی سنتی و معماری بومی رو به ما نشون. اوه چه انجیلایی دارن. به خاطر آفتاب زیاد امروز رو با این چفیه‌های زفاری خیلی پوشش خوبیه برای آفتاب. ببینید اگه شما تو نور مستقیم هم باشید آفتابی بهتون نمیگیره، هم باد داخلش میپیچه خنک میشید. فرن بابا اصلي هذا رمان مع الجبل الاخضر هذا اصلي يجي معاه بهرمان قهرمان خيبر اصلي بابا اصلي هو ترتيب داخل ارض وبعدين سوي ترتيب مره مكراني جبل زعفراني ماشاءالله. امروز هم به پایان رسید ولی این سفر هنوز تموم نشده. مسیر ما از کوهستان به کویر به درها و بعد ارتفاعات جبل اختر رسید. توی این سفر سعی کردم که تصویر واضحی از تنوع طبیعی و اقلیمی اینجا رو نشون بدم.
Hi, welcome to Oman. يلا يا شباب, let's go.